14 تا جمله که حتما باید برای مکالمه روسی بلد باشی. اولی، تو باید بدونی چجوری خودتو معرفی کنی. راحت ترین راهی که خودمونو به روسی معرفی میکنیم یا حالا به هر زبان دیگه اینه که اسممونو میگی. چجوری به روسی باید اسمتو بگی؟ میگی منیا زاووت. منیا زاووت یعنی اسم من. منیا مال من، زاووت اسم. مثلا من میگم منیا زاووت یاسمین. یعنی چی؟ یعنی اسم من یاسمینه. آها راستی من یاسمینم، اینجا روسیاسه. بریم سراغ بقیه جمله ها. بعد از اینکه اسمتو بگی احتمالاً اینو میشنوی: پریاتنا پازناکومیتسیا. ولی این یعنی چی؟ همون از آشناییتون خوشبختم توی زبان فارسیه. توی روسی میگیم پریاتنا پازناکومیتسیا. یعنی چی؟ بذار برات بازش کنم راحت تر یاد بگیری. پریاتنا یعنی خوشبخت و پازناکومیتسیا یعنی دیدار، آشنایی. پس پریاتنا پازناکومیتسیا، از آشنایی شما خوشبختم. بعد از اینکه یکی تو فارسی بهت میگه از آشناییت خوشبختم، تو بهش چی جواب میدی؟ آفرین، میگی منم همینطور. توی روسی چجوری میگی منم همینطور؟ میگی منی توژه. منی یعنی من، که خیلی شبیه من توی فارسیه. من منیه. حالا منی توژه. توژه یعنی همینطور. یه چیز دیگه ای که خیلی احتمال داره تو مکالمه بشنوی و احتمال داره خودت هم لازم باشه به کارش ببری اینه: کاک دلا. یعنی چی؟ یعنی حالت چطوره؟ کاک یعنی چطور، دلا یعنی حال. وقتی یکی بهت گفت کاک دلا، تو باید چجوری بهش جواب بدی؟ میتونی بگی خارشو. خارشو یعنی چی؟ تو ویدیوهای قبل گفته بودم یه کلمه خیلی خیلی کاربردیه که معنی خوب، اوکی میده و هر کاربردی اوکی توی زبان انگلیسی داره، خارشو توی زبان روسی داره. معنی خوبم میده علاوه بر اون. حالا اگه نخواستی بگی خوب اوکی، یه چیز جالبی که هست توی زبان روسی، میتونی بگی من نرمالم. ببین خیلی طبیعیه که مثلا یکی احوال پرسی کنه با تو و تو جواب بدی که من نرمالم. چجوری میگی؟ خیلی راحت میگی نرمال نه. یکی بهت میگه کاک دلا و تو جواب میدی نرمال نه، یعنی من نرمالم، نه خوبم نه بدم، معمولیه. ولی اگه بخوای بگی حالم بده چی؟ میگی لوخا. لوخا یعنی بد. هر چیزی رو خواستی به روسی بگی بد، میتونی بگی لوخا. اما اگر خواستی خیلی درست‌تر و تکنیکی‌تر و مؤدبانه تر جواب بدی، میگی خارشو سپاسیبا. یعنی چی؟ به علاوه به اینکه میگی خوبی اوکی، تشکرم میکنی از اینکه حالتو پرسیدن. سپاسیبا یعنی ممنونم. کلا تشکر کردنه. توی فارسی هم وقتی با سلام احوال پرسی میکنه معمولا تشکر میکنه دیگه. مثلا میگی مرسی خوبم. توی روسی هم همینطوره. سپاسیبا یعنی مرسی. مثلا اگر نخواستی بگی حالا خوبی یا نرمالی یا بدی، میتونی هم مثل فارسی که بعضی وقتا فقط تشکر میکنیم جواب سلام احوال پرسی، جواب سلام احوال پرسی فقط تشکر کنی بگی سپاسیبا. یه مبحث دیگه‌ای که فکر میکنم توی مکالمه لازمت میشه و میخوام اینجا با هم راجبش صحبت کنیم اینه که مثلا صبح بخیر، روز بخیر، شب بخیر، اینا رو چجوری بگی. اول از همه صبح بخیر به روسی میشه دوبرای اوترا. دوبرایه یعنی بخیر، اوترا یعنی صبح. حالا این دوبرایه رو میتونیم هم جاش بگیم دوبری، هر دوش یه معنی میده، اما برای صبح میگیم دوبرایه و برای ظهر و عصر و اینا از دوبری استفاده میکنیم. حالا چجوری میگیم بعد از ظهر بخیر، ظهر بخیر؟ میگیم دوبری دن. شاید الان اینجوری بشی که ولی خب این دن معنی روز میداد. آره، دوبری دنو هم برای روز بخیر میتونی به کار ببری، هم برای بعد از ظهر بخیر. چرا؟ چون کلمه دن معنی هر دوشو میده. پس کارت خیلی راحت تره. با یه عبارت 2 تا کار میتونی انجام بدی. ولی خب اگه عصر بود، غروب بود، چی میگی؟ وچر. دوباره از همون دوبری معنی بخیر استفاده میکنی و کنارش وچر میذاری، میگی دوبری وچر. یعنی چی؟ یعنی عصر بخیر. شب بخیر هم میخواستی بگی یه ذره فرق داره دیگه، از دوبری استفاده نمی کنی. اینجوری میگی که سپاکوینای نوچی. نوچی از نوچ به معنی شب میاد و سپاکوینای یعنی بخیر، اونم معنیش شبیه همون دوبریه. ولی
بذار یه نکته بهت بگم. اگه یادت باشه اول ویدیو بهت یاد دادم چجوری اسمتو به روسی بگی و بگی منیا زابون. ولی اگر دوست داری بیشتر یاد بگیری چجوری خودتو معرفی کنی و خیلی کاملتر از فقط گفتن اسم خودت، من یه ویدیو آماده کردم که کامل بهت یاد دادم چجوری باید خودتو به روسی معرفی کنی. اگه میخوای یاد بگیری چجوری کامل خودتو معرفی کنی، اصلا از دستش نده.